سلام. امروز میخوایم یک ترفند خیلی خوب و کاربردی کار بکنیم که در برنامه اکسل که به درد هر کس میخوره. میخوایم یک ستون آیدی ایجاد بکنیم که اوتو اینکرمنت بر ما آیدی را جنریت بکنه. پس اولین کار که انجام میدیم تیبل خود انتخاب میکنیم، مکمل بنزت میریم، تبدیل به تیبل میسازیم، ما تیبل از ایده را فال میکنیم، اوکی میزنیم. اگر خواسته باشیم از قسمت تیبل استایلش رو میکنیم تغییر بدیم. تیبل قابلیت خیلی زیاد داره. یک قابلیتش است که زمانی که شما یک فرمول در خانه تایپ میکنین تا آخر تیبل اتوماتیک پر میشه. ما یک فرمول دلخواه تایپ میکنیم در این قسمت، مثلا مساوی 1 جمع 1 1 پلاس 1 اینطور میزنم. به شکل اون فرمول تا آخر چی شد؟ فعل پر شد. پس شما کاری که انجام میدین یک خانه پایان میرین، یعنی در خانه دوم تیبلتون اشه میکنیم مساوی، خانه بالا رو انتخاب میکنیم مثبت 1 میسازه، یعنی بالایش یک مقدار اضافه میکنیم. و برای شما یک ایرور نشان میده ولی به خاطر رفع از که شما در خانه اول تایپ میکنین 1، بعدا میبینیم که خودش میکنه بر سطر یک آیدی تعیین میکنه. اینال خوبیش یا ویژگی این فرمول است که زمانی که شما به این یک دیتای جدید وارد بکنین خودش با ما سطر جدید چی میکنه؟ آیدی داده میکنه. دیگه ضرورت نیست که شما چی بکنین بار با تشویشی باشین که آیدی بتین. درست است؟ فعلا هر چیزی که من تایپ میکنم خود اکسل برش میکنم آیدی دادم. این یک ترفند است که امروز خواستم در شما مطرح بکنم. میتونید شما در پروژه اکسل تان ازش کنید استفاده بکنید. تا درس بعدی خداحافظ. نگهدار.